اگه امشب دلت یه جای ساکت میخواد، فقط چشماتو ببند، بذار این قصه تو رو با خودش ببره. بریم سراغ قصه‌مون. شب آرام و آرامتر روی جنگل افتاده بود. اونقدر آروم که انگار تمام جهان نفسش را نگه داشته بود تا تو بدون هیچ مزاحمتی قدم بزنی. هوا ملایم بود. نسیمی خفیف لابلای شاخه ها می چرخید و با خودش بوی خاک نم خورده و برگ های تازه را می آورد. تو از مسیری باریک عبور می کردی. مسیر خاکی نرم که با مهی لطیف پوشیده شده. مه آرام کنار می رفت. درست زیر پاهایت. انگار می دونست قراره تو وارد قلب این جنگل شی. جایی که سکوتش از هر آرامشی عمیق‌تره. شاخه‌های درختان بلند سقفی طبیعی ساخته بودند. سقفی که نور ماه را از میان خود عبور می‌داد و لکه لکه روی زمین می‌پاشید. هر بار که قدم برمی داشتی، صدای کوچیک برگ ها زیر پاهایت با صدای نفس‌های آرام جنگل هماهنگ می‌شد. عمق جنگل هرچه پیشتر می‌رفتی ساکت‌تر می‌شد و سکوتی که تو را در بر گرفته بود نه ترسناک بود نه تهدید کننده، بلکه مثل پتوهای نرم زمستانی تو را در آغوش می‌گرفت. در دور دست صدای لطیف رودخانه‌ای به گوش آمد. صدایی که مثل یه لالایی طولانی بود. یه جریان مداوم و آرام، مثل زمزمه‌ای که از اعماق زمین می آمد. چند قدم دیگه برداشتی. قدم‌های نرم، آهسته و بدون عجله. فکرها یکی یکی از ذهن تو جدا می شدن. مثل برگ هایی که از شاخه جدا می شن و آرام روی زمین می شینن. باد لابلای درختان می رقصید و صدای خشخش لطیفی می ساخت. صوتی که نه قابل تفسیر بود نه نیاز به تفسیر داشت. فقط کافی بود گوش بدی و اجازه بدی در سکوت شب حل شد. وقتی از میان درختان گذشتی، چمنزاری آرام و خیز از شبنم ظاهر میشد. زمین زیر پایت خنک و نرم. مه کم کم کنار رفت و رودخانه آرام با موجهای کوچک و نقره‌ای در برابر چشمانت نمایان شد. تو کنار رودخانه میشینی. سطح آب شفافه و تصویر ماه روی آن می‌درخشد، در حالی که موجهای آرام تصویر را کمی می‌لرزاند و دوباره صاف می‌کند. آب به سنگ‌های کوچیک کنار ساحل می‌زنه و صدای لطیفی می‌سازد. صدای منظم، دوباره و دوباره، مثل نفس کشیدن زمین. وقتی دستانت رو روی چمن‌های خیس می‌ذاری، سردی ملایمشان تا عمق وجودت نفوذ می‌کنه. نه آزاردهنده، بلکه آرامش بخش. مثل خنکی یه نسیم تابستانی. چشماتو می‌بندی و برای لحظاتی فقط به صدای رود گوش میدی. آهسته، یک نواخت، همیشگی.
جریانی که ذهن آروم میکرد و قلب رو به ریتم طبیعت نزدیکتر. مه دوباره اطراف تو شکل میگیره، این بار مثل پرده محافظ. دنیای بیرون رو آرام آرام از تو جدا میکنه، اونقدر که حس کردی دیگه هیچ چیزی جز همین لحظه وجود نداره. هوای شب عمیق‌تر میشه، ستاره ها پررنگ‌تر و ذهنت سبک‌تر. در میان مه نقطه‌ای کوچیک از نور ظاهر میشه، ابتدا تار، سپس روشن‌تر. یه بازتاب آرام مهتاب روی سطح آبی و بی حرکت. یه تالاب کوچیک آب مثل آینه آرامه و وقتی نزدیکتر میشی موجهای کوچیکی روی سطح پخش میشن، موجهایی که با ریتمی منظم و آرام مثل تنفس تو جلو میرن و برمیگردن. کنار آب میشینی، حتی لازم نیست تصمیم بگیری، بدنت خودش آرام مینشینه. گویی شب اینجا برای تو مکانی از پیش آماده کرده. مه نرم و سبک دور تو میچرخه و روی سطح آب میشینه. شاخه ها با لمس نسیم حرکت میکنه و سایه هایشان روی آب میرقصن. نفس عمیق میکشی و حس میکنی که با هر دم یه بخش کوچیک از تنش روز از شانه ها، از گردن، از پیشانیت آزاد میشه. هوا بوی خنکی خاک و برگ خیس میده، نه تند نه سنگین، فقط اندازه‌ای که بدنت را آرام تر کنه. چشماتو میبندی، نسیم آرام تر میشه، آب ساکت تر، جنگل بی حرکت و انگار زمان دیگه جایی در این شب ندارد. لحظه ها کش میان و آرام آرام رنگ میبازند تا جایی که تنها نفس های تو باقی میماند و صدای آرام شب. اینجا در این سکوت کامل ذهن تو مثل سطح آب صاف میشه. هیچ موجی در آن نیست، هیچ فکری شکل نمیگیره، فقط یه فضای باز، آرام، گسترده و در دل این آرامش چیزی درونت روشن میشه. حسی شبیه سبک شدن، شبیه آرام شدن، شبیه رها شدن در آغوش شب. و اینجاست، درست در همین لحظه که بدنت خودش میدونه زمان استراحت، زمان خاموشی، زمان خواب رسیده. اجازه بده شب تو را در آغوش خودش نگه داره، آرام، آرامتر، خاموش و صبر. تو در دل این جنگل مه‌آلود، در امن‌ترین و آرامترین نقطه شهر، آرام آرام به خواب عمیق نزدیک میشی. اگه این قصه کمک کرد راحت تر بخوابی، حتما لایک کن، کامنت بذار و این ویدیو را سیو کن. حمایت تو باعث میشه قصه های بیشتری برات تولید کنم. آرامش شب سهم هم است. این قصه را با دوستات به اشتراک بذار. شبت بخیر رفیق.